سلام علیکم، چطورین؟ بالاخره انتظارای پایان رسید و اومدم با آنباکسینگ لوازم تحریرهای فانتزی که خیلی وقت بود درخواستشو داشتین. البته به جز لوازم تحریر یه سری وسایل فانتزی کیوت دیگه هم هستش که باز میکنم با هم ببینیم. این بستر رو کلن از جوان گالری گرفتم که یه پیج خیلی بزرگه که تخصصش کلن لوازم تحریر و وسایل فانتزیه. بریم معطلی شروع کنیم. ببین انقدر همه چیش کیوت هست، من نه کدوم شروع کنم، ولی فکر کنم شما موافق باشین که با این شروع کنیم. لوازم تحریر نیست ولی خیلی باحاله. این داخل این میتونین انواع دراژه، شکلات، آب نبات و آدامس بریزین، بعد اینجوری وقتی میپیچونیش از اینجا خارج میشه. اینو تا دیدم تو پیجشون دلم برد، واقعا چیز کیوتیه. رنگای مختلف هم داشت، من خودم صورتی انتخاب کردم و از این اینجاستا که بریزیم توش ببینیم چه شکلی میشه. اینم دقیقا بریاشه که رنگش بخوره. خیلی خوشگله. اینا که میپیچونی واسط دراژه میاره. اینا که خیلی دوست داشتم، از عکسش هم باحال تر بود، هم برای بچه ها خیلی خیلی جذابه، همچون کادوی قیمتش هم خیلی مناسب بود. حالا قیمت هم مثل همیشه براتون میذارم، هم برای میزای پذیرایی و اینا هم خیلی بامزه‌ست همچین چیزی. بریم سراغ بعدی. کلی خودکارای فانتزی گوگلی و گوگلی داریم و کلی هم پاکون که حالا اینا رو از نزدیک بهتون نشون میدم. یه چیزی که خودم خیلی خوشم اومد این پک هایلایتر بود که هم خیلی خوشگله، شکل شکلاته، هم رنگاش خیلی پاستلی و خوشگله، و مهمتر از همین که خودش کیف داره، به نظرم خیلی خوبه، دقیقاً فیته و همه رو میتونی با هم داشته باشی. رنگاش هم همینقدر ملیح و خوشگله. اتفاقا به نظر من هایلایتر این رنگی ها بهتره، اونایی که دیگه خیلی پر رنگه چشو اذیت میکنه. همین یاسیه. اینا رو 100% خیلی استفاده میکنم، چون هم برای پلنر خیلی خوبه، میتونی قشنگ رنگی رنگیش کنی، هم برای کتاب. با این کیفش هم که خیلی حال کردم. میبینی چقدر جمع و جور شد؟ گفتم پلنر، بذار اینو بهتون نشون بدم. این یه پلنر هفتگیه، واقعا چیز بکاریه. چرا؟ چون اولا که استیکیه، یعنی اینو میتونین حتی بزنین به دیوار اتاقتون، هر هفته حالا کارهای مهم، قرار ملاقات مهم، همه رو اینجا بنویسین، بعد اون هفته که گذشت قشنگ میتونین اصلا بکنین، جدا کنین و همینجوری به ترتیب استفاده کنین. یه همچین چیزی خیلی به درد من میخوره، چون خیلی کارهایی که مال هفته است و یادم میره توی دفترچه روزانم بنویسم، بعد اینجوری جلو چشم آدم باشه خیلی آدم میفته جلو. پنج تا پاکون فانتزی داریم که خیلی بامزن، از همه بیشتر این داره چشمک میزنه. آووکادو خیلی بامزه ای تو. میدونم هویجی داریم، کیف صورتی، کم کم دارم کلکسیون داره پاکونای فانتزی میشم. اونم یه ماشین، جزئیاتش خیلی بامزه است. و آخریش هم کلاهه. اینم از پاکونا. وای ببین، یکی از چیزهای خیلی خوشگلی که تنوع عالی هم ازش میاره این پیج هندزفری های فانتزیه. نگاه کن اینو، آخه طرح گربه است. این کیسشه که میبینی گوش داره، خیلی هم سبکه، پلاستیکیه، جوری از اینجا باز میشه. و اینم خود هنسفیشه که خیلی خوشگله، قسمت گوشیش که سیلیکونیه و اینم که بیرون گوش قرار میگیره گربه است. خیلی طرحهای مختلفی میاره، من همیشه میبینم، ولی این درش هم خیلی بامزه است. بعدم که اینو همه رو میتونی بذاری این تو. بعد خوبیه جوان گالری اینه که سایت داره، میدونی دیگه من عاشق آنلاین شاپایی هم که سایت دارن، چون قشنگ میتونی خودت ببینی موجودی چیه، قیمتا چجوریه. خیلی راحت توی اینجا شد. اینم خیلی پیشنهاد میشه مخصوصا برای کادو. یه دفترچه خیلی کاربردی هم ازش گرفتم که اینجوری باز میشه، یه کاور داره در اصل، تهش هم خوکیه. کلا خوش آمد، دفترچه، پلنر،
آها کاورم بهش بسله. استیکر نوتای خیلی خاصی داشت. این برای یادگیری لغات حالا هر زبانی که بخواین، که میتونین حالا انگلیسیشو اینجا بنویسین، معنیشو رو به روش مینویسین. با سه تا هم جا داره که بتونین تیک بزنین. فکر کنم این باشه که مثلا درست گفتی یا نه اگه بخوای خود بپرسی. خیلی چیز خوبیه، هم جمع و جوره، هم تعداد برگاش زیاده، کلی کلمه میتونین توش بنویسی و میتونین برای خود مثلا یه چالش بذاری دیگه، مثلا روزی 10 تا کلمه یاد بگیرم. و اینم هم میتونه همیشه دم دستت باشه و پیشرفتت رو ببینی. دو تا چیز خیلی باحال الان به چشم خورد که اینا سفارش من نبود و دیدم که اصلا مال برند خودشونه، نوشته جوان گالری و برای گیفت فرستادن. خیلی خوشم اومد. یکیش که از همین برگه های یادداشت استیکریه. بعد این طرح شقب با من از سر اینستاشون رو زدن. اینجا لوگو اسم اینستاشونه، اینجا هم که لایک و شیر و اینا. خیلی خوشم اومد. صورتی هم هست. و این یکی رو ببین، جامعه دادی اینجا بکنم شعارشون رو نوشتن، سایتشون و اینستا و اسمشون. این هم خیلی خوشگله، دمشون گرم. البته من خودم هم جامعه دادی گرفتم ولی اینم خیلی دوست داشتم. خب دیگه بریم سراغ خودکارا. بذار اول از همونی که عاشقش هم بهتون نشون بدم. اینو ببین، یه خودکار صورتی براقه که بالاش هم یه دونه الماس داره. خیلی خوشگله، اینجوری پیچی هم هست. قیمت خودکاراش هم خیلی خوب. یه دونه از این خودکارهای آکواریومی داریم که هفت رنگ و رقص نور داره. دیگه خودکارها کم کم مونده برن فقط نون بگیرن، انقدر آپشن. او روان نویس هم هست حتی، خیلی باحاله. این روان نویس مشکیه، ایوه. آها برای همین قضیه که خب آدم میره خودکارهای فانتزی میخره، بعد خب دوست نداره که جوهرش تموم شد بندازه بره. یه چیز خوب که تو پیجشون به چشم خورد همین دقیقا جوهرهای یدک بود. یعنی تو مثلا یه خودکار خوشگلی که دوست داری و میتونی هر چقدر میخوای نگرش داری، چون میتونی هی شارژش کنی. این هم خیلی آپشن خوبیه. اگه از خودکار فانتزی گرفتین حتما جوهر اضافه هم بگیرین. این یکی خودکارمون. طرح این استیکر خرسه است، فکر کنم برای لاین بود اگر اشتباه نکنم. من خودکار اینجوری باریک خیلی دوست دارم، توی دست خیلی راحته و خب در این حال خوشگلم هست. اینم باز روان نویس مشکیه. امروز بخت با من یاره قشنگ. اینم باز از همین مدل هست که دوست دارم، طرحش ولی قوه سفید و صورتی. اینم روان نویسه. به به، یه دونم هویج مداد نوکی داریم. اینم میشه بچه این. این بنویس، این پاک کن. و این دوتا هم خیلی با مزه است. اینو گرفتم تو ایده بودم میتونیم با دوستاتون بگیرین، چون سیب زمینی سرخ کرده و پپسیه، یه جورایی اینا هم با هم رفیقن دیگه. اینم طرحش خیلی خوشگل بود. و یه دونه از این جامعه دادیه شفاف گرفتم برای همین خودکارا، چون خودکارا خودش خوشگله. توی این جامعه دادیه شفافم بذاری با مزه بشه. طرحش یونیکورنه. و خودکارا میرن اینجا. این کسی خواست خودکارمو بپیچونه بدونین دیگه تو این کیف. یکی از چیزایی هم که خیلی باز تخصصی روش کار میکنن این مهرای چوبیه، که اینا رو میتونین خیلی جا استفاده کنین و بیشترین استفادهش برای همون بولت جورنال و پلنر و این چیزاست. این خود مهرشه، میبینین اینجوری برجسته است، میتونین توی هر استمپی هر رنگی که خواستین بزنین و روی هر چیزی خواستین استفاده کنین. حالا برای بسته‌بندی کردن و این چیزا هم جالب میشه از این مهر استفاده کرد. طرحاش هم این پشتش زده که دقیقا هر کدوم چه طرحی داره. این از طرحهای مهره من. بریم ببینیم، مهرهاش هم خیلی باحال، خیلی طرح میاره. دو تا چیز دیگه که دیدم چشم برق زد، دو تا چیز با طرح کاکتوس بود. اگه یادتون باشه دفعه پیش که من لوازم طرح سفارش داده بودم خیلی ست کاکتوس گرفت، از روان نویس تا خودکار و پاکن و خطکش و هر چی که بود. بعد دیدم جامعه دادی طرح کاکتوس داره، گفتم تمام اون ست کاکتوس بره این تو چه شبر. جنسش هم پارچه‌ایه، سایزش هم خوبه. این یکی هم از این گیره هاست، گیره های کاغذی که برای عکس خیلی خوشگل میشه اگه بخواین جای بزن. اینم باز طرح کاکتوسه. ای چه باحال، خودش هم بند کنفی داره که میتونی آویزون کنی و عکساتو بزنی، کار راحت. این هم جنسش چوبیه، طرحش هم خیلی خوشگله. تو برای خیلی چیزا میشه استفاده کردین گیرا رو. باز میخواین هدیه بدین،
میتونیم مثلا یه نوت بزنیم به هدیت ماهیگیرا، خیلی خوشگل میشه. اینم از این. یه دونم کاتر گرفتم، اگه یادتون باشه اون سری از دیجی کالر من این کاتر کوچیکا گرفتم برای آنباکسینگ، ولی همون روز خراب شد، یعنی اصلا جنسش خوب نبود، برای همین دوباره سفارش دادم. این طرح پنجه گربه است، انشالله که دست این گربه خیر باشه و کلی آنباکسینگ تو راه داشته باشیم. با همین کاتر بریم سراغش. یه دونه استند عکس داریم، اینو اینجوری میتونیم بذاریم روی میز و از این لا عکستون رو رد میکنیم، قشنگ عکستون وای میسته. جنسش هم مفتولیه، خیلی سبکه و رنگش هم صورتیه. اینم برای عکس خیلی چیز بامنزهیه. فکر میکنم طرح‌های مختلف داشت تا جایی که یادمه. دوتا هم از این کاغذه استیکری باز داریم که خیلی طرح‌های خوشگلی داشت. حالا نور زیاده فکر کنم خوب نمی‌بینین، عکسش براتون می‌ذارم. طرح کهکشانیه، اینم باز خیلی به درد می‌خوره. آدم حالا کاراشو می‌نویسه، مخصوصا دور مانیتور و میز کار و اینا، خوراکه اینا. این اینجوری، این یکی هم اینه، یونیکورنه که روش هم یه خل میشه. آخرین مورد که یه چیز خیلی کاربردی هم هست، از این گیره های کلاسوریه. حالا اسم دقیق اینو یادم نیست، ولی پیدا میکنم براتون مینویسم. کاربردش چیه؟ شما هر ورق، جزوه، هر چیزی که داشته باشین رو میتونین پانچ کنین و به وسیله اینا قشنگ سیمیش کنین. اینجوری قفل میشه، یه حلقه است که میتونین کاغذاتون رو بذارین توش و قشنگ قفل میشه. حالا با توجه به سایز ورقتون میتونین هر چند تا که میخواین رو کنار هم بذارین. این برای جزوه که عالیه، یادم نمیخواد هم سیمی کنه هم گم و گور نمیشه. خیلی این چیز کاربردی بود. اینم از آخریش. من که عاشق آنباکسینگ امروز شدم. کلا من وسایل فانتزی کاربردی خیلی دوست دارم، میدونم که شما هم خیلی دوست دارید. و این پیج جوان گالری رو فکر میکنم خیلیاتون بشناسین، چون جزء پیجای بزرگیه که اینجور وسایل رو داره. حالا باز من براتون توی کپشنم آیدیشو میذارم. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و مهمتر از همه به کارتون بیاد. مرسی که با این ویدیو همراه بودیم و تا ویدیوی بعدی، خدافظ.